چی شده اسکندر؟ چرا این موقع شب زنگ زدی؟ بعد موقع بهت زنگ زدم. نه راستش همه دارن غذا میخورن و رحیمم نشسته. خب شک میکنه بهم. باشه، باید یه چیزی ازت بپرسم. بگو. بین رحیم و جانان چه خبر شده؟ الان نمیتونم چیزی بگم، بعداً دربارش حرف میزنیم. باشه، بگو جانان هنوز پیش توه؟ اسکندر اون از این خونه رفته. چی؟ جزئیاتشو بعداً بهت میگم. ما این وقت شب کجا میخواد بمونه؟ هر جا که هست اصلاً مهم نیست. چرا نگران شدی؟ اما باشه بعداً باهات حرف میزنم. فعلا. عشق